جوانان عزیز، خواهران محترم، برادران عزیز و علاقمندان گرانقدر برنامه 1400 سال، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خوشحال هستم که در خدمت شما دوستان عزیز و گرانقدر قرار داریم. دوستان عزیز، موضوع امروز ما و شما تعدد زوجات است. در دین مقدس اسلام بر یک مسلمان، بر یک جوان مسلمان، بر یک مرد مسلمان اجازه داده شده که همسر بگیره. اول اسلام بر یک مرد مسلمان، بر یک زن مسلمان پیشنهاد ازدواج میکنه. شما باید ازدواج بکنین. پیغمبر ما میگه که النکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. نکاح سنت من هست. کسی که از سنت من دوری میکنه از امت من نیست. باز مسئله تعدد مطرح میشه. تعدد یعنی چی؟ یعنی برای یک مرد مسلمان اجازه هست مثنا و ثلاثه و رباع، خانم دومی بگیرن، خانم سومی بگیرن، خانم چهارمی بگیرن. امروز انتقادات از طرف کسایی که اسلام نمیشناسن، اون مسلمانی که عقیده داره، اون میفهمه که اگر خالق ما برای ما اجازه داده که همسر دوم بگیریم، فرض نکرده. یعنی تو نگفته که حتما شما مردها باید حتما 2 زن بگیرین، حتما 3 زن بگیرین، حتما 4 زن بگیرین. نه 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 نه. خالق متعال در اینجا موضوع اباحت است. چرا مباح است؟ به خاطر ازی که در دین مقدس اسلام هر مسئله، هر چیزی که هست به اساس یک واقعیت است. اسلام نمیخواد که دین افراط باشه و اسلام نخواسته که دین تفریط هم باشه. بعضی ها افراط میکنن، میگن که هر قدر که میخوای همسر داشته باش. الله میگه فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی و ثلاث و رباع فان خفتم الا تعدلوا، اگر دیدین که عدالت کرده نمیتونین فواحده او ما ملکت ایمانکم، پس برداری یک همسر است. حالا نوبت میتیم برای شما جوانای عزیز، خواهرای محترم، برادرای عزیز، شما میتونید که سوالاتتون رو مطرح کنین. بسم الله الرحمن الرحیم. اول سلام تقدیم میکنم خدمت بیننده های عزیز و استاد محترم. و علیکم السلام. سوال داشتم درباره همسر. شما گفتین در دین اسلام مقید است که از 4 زن بیشتر نباشند، اما در دین غیر از اسلام از 4 زن بیشتر از 5 یا 6 تا. فرق بین دین اسلام و غیر اسلام در چی است؟ من همین خدمتتان عرض کردم که فرق اسلام و دیگرها در چی هست که در اسلام افراط و تفرید نیست. در اسلام وسطیت است. هر قدر مرد بسیار قوی باشه، بسیاری جمعی زن اوله که گرفت کمرش مشکنه. بسیارش که از وقتی که خانم دومی رو بگیره وقت بستره میره. اگر بسیار قوی باشه که دعا بکنه من بسیار قوت دارم 3 و در 4می صاحب دیگه از او کده بیشتر نمیتونه به طریقه مشروع و درستش. اما ای که مثلا اتو باشه که مثل که در غرب است که یک روز نیم ساعت یک مشروع داشته باشی، باز 1 ساعت دیگه داشته باشی و زن وسیله ساتیری باشه، او علیه دیگه پس ما که از اونها جور نمیم. اما از نگاه قانونیش که است، خالق متعال برای ما یک راه بیرون رفته گذاشته. راهی را گذاشته که مثلا در بعضی حالات میشه. در جنگ دوم جهانی من در جای خواندم، در جنگ دوم جهانی یک گزارش ملل متحد نشر کرده بود، نوشته کرده بود که تعداد زنان اتحاد شوروی یک وقت 20 میلیون اضافه از مردها شده بودند. در جنگ دوم، بعد از جنگ دوم جهانی در آلمان نسبت زنها 7 چند از مردها که زیاد شده بودند. پس در اینجا این خانم برش راه باشه که ازدواج مشروع بکنه. اگر 1 تا را قید بکنه پس 6 خانم نوبت ازدواج برش نمیرسه. وقتی که ازدواج نکرد آیا او تقاضا نداره؟
بعضی اوقات بالاخره او خانم آماده میشه. یک خانم از شوهرش فوت کرده و کسی نداره که رعایتش بکنه، کسی نداره که نفقهش برش بیاره، پس خودش آماده میشه که با همراه یک مرد که یک خانم هم داره با همراهش ازدواج بکنه، به خاطر که زندگی نرمال داشته باشه. پس در اسلام چی است؟ در اسلام آنچه که بسیار مهم است او است که در اسلام وسطیت است، نه بسیار افراد و نه هم بسیار تفرید. یک وقفه داریم که دوستان عزیز بعد از وقفه باز هم در خدمت شما انشالله حاضر خواهد شدیم. با ما باشین. بینندگان عزیز برنامه 1400 سال، باز هم خوش آمدین. خوشحال هستیم که باز هم در خدمت شما قرار داریم و خوشحال از این هستیم که شما همراه ما هستین و برنامه خودتان با بسیار دقت تعقیب میکنین و تشکر از تلفن هایتان هم که همیشه زنگ میزنین سال گذشته و حال هم که ما منتظر برنامه خود هستیم. تشکر میکنم از شما و تشکر میکنم از کسایی که این برنامه را مدیریت بسیار خوب کردن و مردم بسیار علاقمند این برنامه ساختن و تشکر میکنم از خواهرها و برادرایی که سوالای بسیار خوب مطرح میکنن، حتی ولو سوالایشان بسیار جدی هم باشه. نوبت میتیم برای خواهرای ما. بفرمایید. به اسم تعالی. سلام به همه. یک سوال داشتیم. در غرب گفته چرا تعداد زوجه گفته اجازه نیست، اما مثلا در اسلام کسته که فقط میتونه 4 زن بگیره، اما در غرب کسته فقط 1 تا. تشکر. همین سوالتان اگه تکرار کنین. گفتم در غرب چرا تعداد زوج 1 تاست و در اسلام 4 تا؟ در اسلام چرا 4 تاست؟ کدامش خوب است؟ اجازهش دیگه. خب چرا در غرب 1 زن میگیرن و چرا در اسلام 4 تا میگیرن؟ در اسلام هم اگر شما همیشه ببینید در قومایتان چند تا مرد 4 زنه است؟ در قومایتان تاوال چند تا مرد 4 زنه است؟ کسی نیست. در مایک بگوین. در قوم ما کسی نیست، فقط 1 تا است که 2 تا زن داره دیگه. 4 تا در 2 تا چی است؟ پس اینال ای در اسلام یک امر مباح است. از این خاطر اکثریت مردا با 1 خانم، خصوصا در شرایط اقتصادی و مشکلات ترا، در شرایطی که چیست، حال اکثر چیست، حال شرایط ما و شما که هست، حالا فعلا یگان تا مردا میگه یک نیم زن یافت نمیشه که نیم باشه، حتی یکی هم نباشه. پس شرایط او تعلق میگیره با شرایط. در اسلام مباح است که یک مرد میتونه 2 زن یا 3 زن یا 4 زن بگیره. از این خاطر در اسلام موضوع اباحت است، مباح است. مثلا بر شما مباح است خواهر گلم که امشب کباب بخورین، مباح است برنج بخورین، مباح است دال بخورین، مباح است هیچ چیز نخورین. یعنی تو نیست که حتما امشب باید شما دال بخورین. هر غذاهای مختلف است شما اختیار میکنین، ولی شرایط جیبتان هم میبینین، شرایط زندگیتان هم میبینین که آیا مثلا من با این جیبکی که دارم آیا میتونم که برم در یک هتل بسیار لوکس چند قسم خوراک بخورم؟ از این خاطر مردا هم برشون یک چیز مباح هست. اونا میبینن که آیا توانایی از این داره که همسر دومی بگیره و یا نگیره. اما در غرب ما خدمتتون خواهر عزیز گفتم که اونا چی میگن؟ که اونا میگن که باید 1 خانم بگیری. اما یک قصه براتون بکنم. یک خانم میگه من مریض بودم و شوهرم بسیار مشکل داشت. بالاخره میگه من خودم برای شوهرم پیشنهاد کردم که عزیزم خودت میفهمی که من مریض هستم و من میفهم که تو برای من بسیار احترام داری و نمیخوای که مثلا مرا خفه بسازی. از این خاطر من خودم برات پیشنهاد میکنم وقتی که من مریض هستم خود تو هم انسان هستی، تو هم حقوق خود داری. گفت برش که ازدواج بکن. بالاخره گفت من خودم برای شوهرم 1 خانمی را پیدا کردیم که او خانم بیچاره شوهرش فوت کرده بود و زندگیش بسیار خراب بود. آماده شد که همراه شوهر من ازدواج بکنه و این ازدواج ما 2 خانم هستن. گفت هر ما با هم مثل 2 خواهر زندگی میکردیم و گفتیم زندگی ما نرمال باشه. شوهر من برای من دوای من می آورد، از من مراقبت میکرد، رعایت میکرد، زندگی ما بسیار خوب پیش میرفت. گفت یک روز از روزها پلیس آمد.
گفت پلیس راستن آمد و دروازه را تک تک کرد و داخل خانه شد و داخل خانه که شد فوراً شوهر ما را گفت گرفت و دستای ازیر چی کرد؟ زولانه زد، پایینش کردن که ما تو را میبریم. چرا؟ گفت به خاطر ازی که برای ما این سعی کنین اینجا امر آمده که خودت 2 خانم نکاح کردی، مخالفت با قانون کردی، از این خاطر تو باید بندی شوی. میگه من میفهمید قانون چه قسم است؟ میگه من برای این پلیس گفتم که نه خیر، این شوهر من است، من امرای ازی اینجا 2-3 سال زندگی میکنم، من معشوقیش هستم به نکاح. او معشوقیش هستی؟ به نکاح نکردین؟ حق نکردین؟ نه نه صاحب، اما تو فقط آمدیم شب روز تیر میکنیم، هنوز در مرحله تجربه هستیم. گفت یک 10 سال دیگه با می قسمی تجربه کنین، ایلا بتی دستایشه. پس اونجا مشکل تعدد، اونجا هم تعدد هست ولی تعدد مشروع نیست. در تعدد مشروعی است که وقتی که ای خانم با شوهر خود ازدواج میکنه، این خانم مستحق میراث میشه، اولاد ازی اولاد مشروع می باشه، نسب ازی معلوم می باشه، زندگیش نورمال می باشه. اما یا چی میکنن؟ یا میگن نه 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 نه، باید اینمی حقوق ای زن نداشته باشه. کدامش بر یک زن بهتر است؟ که حقوق میراث داشته باشه، عزت و آبرو داشته باشه پیش کل قوم خود و بگه که فلانی شخص شوهر قانونی من هست، و یا ای که فقط من حیث یک معشوقه امرای از او زندگی بکنه و دیگر از این شوهر هیچ مکلفیت در مقابل از این نداشته باشه و وقتی که فوت هم میکنه میگه خانمش نیست، خلاص برو پراید به خدا و این پادر هوا میمونه. و اگر اولاد هم اونجا پیدا بکنه، اولادش هم اولاد نامشروع هست. به این خاطر اونجا این یک مشکل وجود داره که چون انسان ها قانون ساختن، در اسلام حکم الله کرده. الله ذات رحمان و رحیم است. به مو اندازی که الله سر یک مرد مهربان است، به مو اندازه سر یک زن مهربان است. این زن و مرد پیش الله چیز تفاوت نیست. زن هم مخلوقش است، او را هم خود خالق خلق کردن و این مرد هم خالق متعال خلق کردن. اما قانونهای دیگه که است، اونجا در باز پیش از اونا فرق از بین مرد و زن. اونا باز میگن که نه، چون قانون مرد ساخته، مرد خواسته های نفسانی خود در قانون خود داخل کرده. از این خاطر زن بیچاره در قوانین غربی مظلوم است. اگر بفهمه حقش خورده شده، اگر بفهمه به نام حقوق تکالیفش زیاد شده، اگر بفهمه. ولی در این طرف که شما سوال کنین، خالق متعال مرد اوتو ساخته که خدمتگار خانم خود است. من مثلا استاد پانتون هستم، لکن میفهمین من در خانه خود جوالی هستم. جوالی کی هستم؟ جوالی خانم خود هستم، جوالی دخترکای خود هستم، جوالی اولادای خود هستم. چه قسم جوالی هستم؟ میفهمی جوالی نه؟ بسیاری روزا من میرم، یک روز رفتم کچالو و پیاز خریدم، یک سیر کچالو، یک سیر پیاز، یک سیر دیگه میوه و ترا. تاکسی مرا در لب سرک پایین کرد. گفتم برادر جان امیر داخل ببر، داخل همین بلاکا. گفت برو برادر تو مست هستی، داخل کوچه کی میبره؟ تاشو پیسه تن همه قدر بود. مرا در لب سرک پایین کرد، حالا تاریکی هم است، این طرفم هیچ کس دیگه هم نیست. سبحان الله، کس که کمک کنم رایم امی عرصی امی چیز یک جای کردم، دمی تخته پشتم، اما تو مثل جوالی واره دمی خانه خود میرفتم و در آن فکر میکردم پروردگارا تو هستی که مرا جوالی خانمم ساختی، چون نفقه از بالای من فرض است. پس من با این جوالیگری خود بسیار خوشحال بودم. من که آوردم برجی را در پیش خانه خود پایین کردم. اما اگر شما در غرب برین، باز در غرب وقتی که ازدواج کرد یک مرد غربی، این در مقابل خانم خود هیچ مسئولیت نداره، نفقش بالاش فرض نیست. تو کار خودت بکن، من کار خودم میکنم. این حالا اگر او قسم باشه، اگر ترس از الله نباشه. یک روز من در خانه گفتم اگر ترس از الله نباشه، وقتی که من استاد پانتون هستم 40,000 است معاش من، اگر خانم من معلم مکتب باشه 7,000 معاشش است. او 7,000 برای خود مصرف میکنم، من 40,000 برای خود مصرف میکنم. من هر شب کباب میخورم و هر شب چیپس خورده نفسش میبره. خب از او 7,000 است. اما حال سم کالای مکس متر 100 روپیه کنیم 100 روپیه است. اما تکی که خانم میپوشه متر 500 روپیه. خانم‌ها تکیشون بسیار قیمت است، ولی بالای شوهرش نفقهش است. میگه دلت پیدا میکنی، میگه به هستی و تا هستی نیستیم چه کار، ما تا لونگ و کمیز راولا ماینه
فهمیده؟ میگه بعد قصه از این هستم که تو داری یا نداری، بر همه چیزا بیار. پس اینمی که مثلا شوهر مثل یک جوالی برای خانم خود خدمت میکنه، این از چی هست؟ عزت است که الله بر از این خانم داده و مکلفیت است که الله بر از این شوهر داده. به خاطر چی؟ به خاطر از اینا با هم با مودت، دوستی، محبت، صمیمیت زندگی بکنن و یک فامیل و یک خانواده بسیار خوب داشته باشه. تشکر. کسی دیگه سوال داره؟ برادر بچین. خب دوستان گرانقدر، یک وقفه کوتاه و باز خدمت شما میگردیم و باز به برادر وقت میتیم که سوال خود مطرح کنه. دوستان عزیز، بازم سلام و احترامات خدا خدمت شما تقدیم میکنیم و فرصت میتیم برای برادر محترم ما که سوال داشته. بفرمایید. سلام مجدد عرض میکنم خدمت شما حضار گرامی، به ویژه استاد محترم. سوال ما است که استاد محترم، خداوند متعال برای بندگانش بهشت وعده داده، چه حال بندهشان مؤمن زن باشه چه مرد باشه، ولی برای مردا حوریه بهشتی را عطا کرده، ولی برای زن مؤمن چنین وعده را نداده خداوند. چی وعده میداد؟ یعنی 70 تا شوهر؟ نه ببخشید، خداوند متعال برای بندگان صالح، برای مردایشان حوریه بهشتی را وعده داده، این در قرآن هم آمده، ولی برای زنان یعنی سرپرستی مثل حوریان اونجا وعده نداده. پس برای زنان چی میشه؟ مشکل از چی هست؟ یک چیز بخوانین. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که در جنت چیزی است ما لا عین رأت ولا اذن سمعت. میگه چیزهای در جنت است که نه چشمت او را دیده و نه گوشت شنیده و در قلبت هم خطور نکرده. برای یک زن مؤمن و مسلمان نعمتهای الهی در جنت بسیار زیاد است، آنچه که او زن مسلمان میخواهد. شاید برای شوهر دنیایی ازی و این یک واقعیت است، برای شوهر ازی زیبایی 70 حور جنت داده شود، زیبایی از او که این خانم با اونمو شوهر خودش با خوشی خود اما تو زندگی عالی داشته باشه، یکه باشه تکه باشه. اما مخالف فطرت است، مخالف غیرت است، مخالف امو احساس یک خانم مسلمان است که بر از او هم کلمه چند شوهر ذکر شود. هیچ زن مسلمان، هیچ زن با عفت این کلمه را خوش نداره که بر از او هم مثل مردا چی شود؟ برش گفته شود که برای تو باز آخرت چی داده میشه؟ شاید اگه گپ در کدام دین بگه، یک نفر بخیز یک مرد بگه والا صاحب در دین ما در غرب هستیم، ما به خاطر از اینکه عدالت ما رعایت بکنیم ما برای زنها باز در جنت ما برای یک زن 70 شوی میباشه. بازی را شاید امو غیرت و امو عفت از امو خانم و این چیزا نپذیره، لکن برای زنها نعمتهای هستن. یعنی الله سبحانه و تعالی چی میکنه؟ میگه در آخرت که فاما من ثقلت موازینه فهو فی عیشت راضیه. یعنی کسی که دفتر اعمال از او یا وزن اعمال از او بسیار زیاد شود، فهو فی عیشت راضیه، در یک زندگی می باشه که از او زندگی خود چی می باشه؟ راضی می باشه. یعنی الله برای یک زن مسلمان در جنت نعمت‌های را میده که این زن دیگه کاملا از اون نعمت‌ها چی می باشه؟ راضی می باشه و تقاضای بیشتری از او نمی داشته باشه. تشکر. سوال دیگه؟ بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام خدمت استاد محترم، حاضرین در تالار و بیننده های خوب برنامه 1400 سال. تشکر. سوال داشتم استاد محترم، اگر در کشور تعداد زنان نسبت به مردان زیاد شود، آینده آن زنان چه خواهد شد؟ از نظر دین مقدس اسلام چی؟ تشکر. چقدر خوب سوال است. سوال برادر ما این است که اگر در یک مملکت تعداد زنها بیشتر شوند، خب جنگ است، در جنگ ها اکثرا کی
تلف زیاد میتن، مردا زیاد تلف میتن. بالاخره مثل که من براتون احصایه جنگ اول دوم جهانی رو خدمتتان عرض کردم باید تعداد. خب این حال اینجا سه حل است، سه حل است به شکل منطقی فکر میکنیم. سه حل است. یک حل ای است که هر مرد یک زن بگیره، 5 میلیون 6 میلیون زن دیگه که اضافی بدن قرار بیکار بگردن، هیچ ازدواج نکنن و از یک حقی که ازدواج است از این چی شون؟ محروم شون. این یک راه حل است. راه دوم حلی است که این خانم ها مردها یک زن بگیرن و این زنهای دیگه که شوهر ندارن ارتباطات نامشروع با مردهایش خانمدار داشته باشن. این راه دوم است. و راه سومش است که برای مردها اجازه داده شود که همسر چی بگیره؟ دومی بگیره. اگر 2.5 میلیون مرد بود، 5 میلیون خانم بود، دو دانه که هر کدامشون که دو همسر بگیرن چی میشه؟ اگر 2.5 میلیون مرد باشه و 5 میلیون خانم باشه، هر کدامشون برشان اجازه داده شود که یک خانم بگیرن، پس 2 خانم بگیرن، پس چی میشه؟ مشکل حل میشه؟ نمیشه. پس اسلام اینی حل سومی را اجازه میده، اینی حل سومی را مباح ساخته که اگر یک مرد پیدا میشه و یا مردهای پیدا میشن که میتونن عدالت بکنن، میتونن نفقه بیارن و اونو تو حالات میشه، اسلام برشان او حالت اولی که زن هیچ ازدواج نکنه، در حالت دومی که وسیله قرار بگیره دست مردان این را هم رد میکنن و حالت سومی به شکل مباح برای زنا اجازه میدن که همسر دومی و یا سومی بگیرن. به این خاطر بله سوال دیگه است؟ بله استاد محترم، شما گفتین اگر مثلا 5 میلیون زن باشه و 2.5 میلیون مرد، همون مردا دو دانه زن بگیره، اون مردایی که توانایی قدرتش نداره خود چی که؟ اونو مردایی که باز توانایی 4 تا را داره او 4 تا بگیره. این بیچاره که نداره بشینه در جای خود پای خود به اندازه گلم خود کشال کنه دیگه. حالا تو خود نیست که مثلا کچالو خوردن هم میتونی خودت از گشنگی سوی تغذی شده بازو میره 3 تا زن دیگر هم میگیره، 3 نفر دیگه هم 3 تا زن هم میره صاحب تو لد کنن که دلش از زندگی سیاه کنن. پس این یک حل است. مثلا مثنا و ثلاثه و رباع، این در صورت چی است که کسی که توانایی عدالت و توانایی چی را داشته باشه؟ نفقه را داشته باشه. اما کسی که توانایی نداره گفته که ببین آیت قرآن اومده می اول براتون خواندم که فنکحوا ما طاب لکم من النساء مثنی و ثلاثه و رباع فان خفتم الا تعدلوا، اگر ترسیدین که عدالت کردن نمیتونین فواحدتا، پس یک تا بگیرین، یک همسر بگیرین. و چون حال فعلا اکثر مردها میترسن، مثلا من میترسم که از نفقه میترسم، از عدالت میترسم، از قوانینی که او خانم داره، حقوقی که بالای من داره، من میترسم که نمیتونم از خانم دومی را چی کنم، خلاص شرافتمندانه با یک خانم خود گذاره میکنم. و اکثریت مردم هستن که یک خانم دارن و در فکر خانم دومی هم نیستن. دوستان عزیز، جوانان گرانقدر، خواهران عزیز و مادر گران قدر ما که در اینجا تشریف دارن، تشکر بسیار زیاد میکنم. با وجود از اینکه اونا سنشان هم بزرگ است و اینجا آمدن، بسیار زیاد تشکر مادر گران قدر. الله شما را با عزت داشته باشه و تشکر از شما تمام برادرای عزیز و خواهرای محترم. ما دوستان عزیز، برنامه امروز 1400 سال باز هم وقتش پوره میشه. ما معذرت میخوایم که این مقدار وقت داریم. اگرچه دوستا زیاد تقاضا میکنن که استاد بعد از ما میخوایم که تا وقت نماز تراویح برنامه را داشته باشیم، ان شاء الله تعالی ما این پیشنهاد به خدمت امو گرداننده‌های برنامه خواد دادیم که وقت برنامه را زیاد بکنن. چیزی که برای ما داده میشه ما مأمور هستیم و مطابق از او کار میکنیم. از همه شما بسیار زیاد تشکر میکنیم. بسیار زیاد تشکر که با برنامه خودتان هستین، برنامه خودتان است. و اگر سوالات هم داشته باشین و حتی اگر بخواین که در این برنامه هر سوال و هر چیز داشته باشین، ما در خدمت شما دوستان گران قدر قرار داریم. تشکر از همه شما. شب خوش داشته باشین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.